سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام به علت چربی خون و عوارض چربی خون، نشانه هایی که چربی خون در بدن ایجاد میکنه و روش ساده برطرف کردن چربی خون و پاکسازی عروق رو به شما بگم. ویدیو بسیار مهمه و میتونه جون خیلی ها رو نجات بده، پس با من همراه باشید. آیا میدونید علت اصلی سکته ها و مجرم اصلی در این قضیه کی هست؟ آیا میدونید چربی خون نشانه هایی داره که شما اینها رو میتونید به راحتی تشخیص بدید و با مواد غذایی بسیار ساده و در دسترس اون رو برطرف بکنید؟ آیا میدونید چربی خون یک بیماری پنهان هست و در روش‌های طب نوین برطرف کردن چربی خون سالهای سال طول میکشه، ولی در روشی که خدمت شما میگم کمتر از 40 روز چربی خون شما در هر حدی که باشه و در هر اندازه‌ای که باشه به حد نرمال برخواهد گشت. چرا بعضی‌ها روغن مصرف نمی‌کنند یا کم مصرف می‌کنند ولی دچار چربی خون میشن؟ چرا بعضی‌ها روغن‌های سالم استفاده می‌کنند ولی باز هم می‌بینید که کلسترول تریگلیسیریدشون میره بالا و دچار عوارض اون میشن، دچار گرفتگی عروق و دچار سکته‌های قلبی و مغزی میشن؟ جواب همه این سوال‌ها رو در این ویدیو خدمت شما خواهم گفت. عزیزان، چربی در بدن انسان یک ماده بسیار حیاتی، کلیدی و مهمه. در تمام قسمت‌های بدن چربی وجود داره، در قشای تمام سلول‌های بدن چربی وجود داره. برای ساخت خیلی از هورمون‌ها مثل هورمون‌های جنسی چربی نیاز هست. برای زیبایی صورت، برای زیبایی و نرمی اندام‌ها، برای قشای رگ‌ها و در بخشی از نقاط بدن که بافت‌های نرمی هست، اینها نیاز به حضور چربی هست. پس تا یک میزانی چربی در بدن ما ضروری است و هیچ جای نگرانی نیست و ما لازم داریم. و از یک حدی که چربی افزایش پیدا بکنه، این چربی میشه مضر. ما دو نوع چربی داریم که چربی مضر هستند در عروق ما به نام کلسترول و تریگلیسیرید و شما زمانی که به آزمایشگاه مراجعه می‌فرمایید میگن تا این حد چربی مجاز هست، مثلا تا 200 واحد کلسترول یا تریگلیسیرید که چربی‌های مضر هستند، اینها اگر از این حد افزایش پیدا بکنن در واقع فرد بایستی شروع کنه به کنترل و درمان اون افزایش چربی. بنابراین هیچ استرسی نداشته باشید، چربی جزو مواد ضروری بدن هست، میتونید در رژیم غذایی خودتون داشته باشید تا کی؟ تا زمانی که این نشانه ها رو در بدنتون ببینید. وقتی این نشانه ها درتون ایجاد شد، شما میتونید به آزمایشگاه مراجعه کنید و چک بفرمایید و اینکه دنبال برطرف کردن این موضوع باشید. بنابراین به این نشانه های افزایش چربی خون خوب توجه بفرمایید که چند تاشو خدمت شما میگم. از نشانه های افزایش چربی در خون میتونیم اشاره بکنیم به سرگیجه. یه وقتی فرد غذای چربی میخوره، تهدیگ چربی میخوره، بعد احساس سرگیجه داره، پس اولین نشانه میتونه باشه. یک. دومین نشانه چربی خون میتونه داغی کف پا باشه. افرادی که داغی کف پا دارن یا حرارت بیش از حد دارن، اینها چربی خونشون ممکنه بالا باشه. نشانه سوم افزایش چربی در بدن میتونه تشنگی و خشکی دهان و تلخی دهان باشه. خیلی وقتا افراد در دهانشون مزه تلخی دارن بدون که ماده غذایی تلخی بخورن، این حس رو دارن. از نشانه های دیگه چربی خون میتونیم اشاره بکنیم به ورم دست و پا یا ورم صورت. این ورم غیر طبیعی، غیر از چاقی در فرد میتونه باشه. این هم میتونه یکی از نشانه های افزایش چربی خون باشه. نشانه دیگه افزایش چربی خون میتونه صدای گوش باشه، یعنی وزوز گوش، دچار وزوز گوش شده. یک نشانه دیگه هم که جالب هست بدونید،
افرادی که صبح از خواب بلند میشن احساس درد در پاشنه پا دارن، خصوصا چند قدمی که اول راه میرن پاشنه پاشون درد میکنه. این افراد هم میتونه چربی خونشون بالا باشه. خب عزیزان، پس شما به راحتی چربی استفاده بکنید، چربی های سالم مصرف بفرمایید، روغن زیتون، روغن کنجد، روغن های حیوانی و روغن های سالم رو شما استفاده بفرمایید و حتما در مورد روغن ها اطلاعات خودتون رو ببرید بالا و فریب سیستم های تجاری که تولید روغن های خاصی میکنن، تبلیغ میکنن، شرکت های میگن روغن های بدون کلسترول یا فلان، فریب اونها رو نخورید. سعی بکنید روغن های طبیعی مصرف بفرمایید. بنابراین با خیال راحت استفاده بفرمایید و تا زمانی که این نشانه ها رو در وجود خودتون دیدین، به محضی که این نشانه ها که نشانه های افزایش چربی هست اینها رو دیدید، یا اینکه بعضی ها چکاپ میرن، هر به صورت دوره‌ای وارد آزمایشگاه میشن، چکاپ میکنن و زمانی که کلسترول و تریگلیسیریدتون رفت بالا، این رو میتونید به راحتی در منزل درمان بفرمایید. رسوب در عروق که به مرور میتونه عروق رو مسدود بکنه. البته این هم نمیخوام به شما استرس بدم، چون خود استرس و هرس خوردن یکی از مشکلات عدیده هست در جوامع امروزی. نگران نباشید، چربی خون زمان میبره تا بخواد رسوب کنه در عروق، یا تنگی عروق به وجود بیاره یا گرفتگی عروق به وجود بیاره. عارضه بعدی که چربی خون ایجاد میکنه کبد چرب هست که کبد چرب بسیار در واقع شایع هست و الان در جوامع امروزی شما مطمئن باشین که بیش از نیمی از مردم کبدهاشون چرب هست که 4 تا گرید داره، از گرید 1 تا 4 که گرید 2 به بعد خطرناک میشه و وارد سیروز کبدی میتونه باشه که بیماری ناجوری هست. بنابراین گرید 1 نگران کننده نیست تا گرید 2 و این دستورایی که میگم خدمت شما برای درمان هم کبد چرب، هم چربی خون، هم پاکسازی عروق بسیار عالی است و شما خیلی راحت میتونید در منزل با این روش هایی که با تجربه بیش از 15 سال و بیش از 50,000 بیماری که دیدم و در بین این بیماران چندین هزار نفر چربی خونشون نرمال شده که اون اوایل در واقع ذوق داشتیم و یادداشت میکردیم و تعداد زیادی الان سند و در واقع مستندات داریم، افرادی که درمان شدن کبد چرب، حتی سیروز کبدی، بیماری‌های هپاتیت، بیماری‌های صعب العلاج رو در واقع رزومه کاریمون داریم و این بیماری هم یکی از بیماری‌های بسیار ساده هست و شما خیلی راحت میتونید خودتون رو درمان بکنید با همین روش‌هایی که تست شده، تجربه شده، عوارضی برای شما نداره، ارزان و قطعی هست. قبل از درمان باید بدونید چرا چربی در بدن شما افزایش پیدا میکنه. عزیزان، چربی زمانی که میزان ورودی چربی با میزانی که ما میسوزونیم مصرف میکنیم اینها با هم متعادل باشه، چربی خون افزایش پیدا نمیکنه. وقتی زندگی ها راکت میشه، فعالیت بدنی کم میشه، چربی خون اضاف میشه، یعنی نمیسوزه در بدن و این چربی تجمع پیدا میکنه و کبد هرچی میتونه درون خودش ذخیره میکنه و وقتی که نمیتونه دیگه شروع میکنه به چرب شدن و رسوب در رگ‌ها و عوارض و مشکلات بعدی. بنابراین کاهش فعالیت بدنی 1. دوم، کبد چربی ها رو از طریق ترشحات صفراوی داخل روده میریزه. عزیزان، کسانی که رودهشون خوب کار نمیکنه و دچار یبوست هستن، این به جایی که چربی دفع بشه دوباره بازجذب میشه. بنابراین میبینید افرادی که به ما مراجعه میکنن در طی درمان، ما به اینا نسخه که میدیم انجام میدن، همین دستورایی که میگیم انجام میدن، بعد میگن ما حس میکنیم در واقع مواد دفعیمون چرب هست و چربی داریم دفع میکنیم، که این دقیقاً همون چیزیه که ما میخوایم و چربی رو دفع بکنیم و زمانی که شما یبوست دارید این اتفاق نمیفته و چربی دوباره بازجذب میشه از طریق روده به خون و این مشکل ایجاد میشه. سوال پرسیده بودن که چرا ما با وجودی که این چربی استفاده نمی کنیم یا چربی سالم استفاده میکنیم باز هم چربی خونمون بالا هست. اینها چند تا علت داره که میتونه
متابولیسم بدنشون کم باشه، یعنی نمیسوزونه بدن، سوخت و ساز بدن پایین هست، یعنی مزاجشون سرده و باعثی در واقع گرمیجات بیشتر استفاده بکنن در حدی که توان بدنشون باشه و باز از اون طرف گرمیشون نکنه، در حد متعادل سوخت و ساز رو ببرن بالا، ورزش بیشتر بکنن. و کسانی که قند خونشون میره بالا، چون در کبد یک سیکلی هست به نام سیکل کربس که قند به چربی تبدیل میشه و اینو در نظر داشته باشین که حتی مواد قندی، حتی نان و مواد نشاسته‌ای هم که مصرف میکنید در کبد، اینها میتونه تبدیل بشه به چربی و باعث افزایش چربی خون بشه. بنابراین قند هم میتونه چربی خون رو بالا ببره. با خاطر همین خیلی از کسانی که قند دارن معمولا چربی خونشون هم بالا میره و بعد فشار خونشون هم میره بالا، چون در عروق رسوب میکنه. بنابراین هم در مورد دیابت ما رژیم غذایی دادیم که میتونید مراجعه بفرمایید، کامل رژیم غذایی مفصل دادیم، صبحانه، نهار، شام چی بخورن. همین نسخه‌ای که در مورد چربی خون خدمت شما میگیم. قدم اول برای درمان چربی خون رفع یبوست هست که شما میتونید مفصل ویدیوی یبوست رو در همین چنل مشاهده کنید و این مشکل رو برطرف بفرمایید. قدم دوم، فعالیت بدنی مرتب در طی روزی 45 دقیقه، طوری که ضربان قلبتون بره بالا و حتی اگر عرق بکنید خیلی خوبه. مورد بعد، عزیزان، من به شما میخوام یک قولی بدم. اگر فقط 40 روز این دستورالعمل‌ها رو رعایت بفرمایید، چربی خونتون در هر عددی باشه میاد پایین. من کلسترول داشتم 750، تریگلیسیرید 500، اینها رو ظرف کمتر از 20 روز با همین دستوراتی که میگم آوردیم پایین و یادم نمیره که این خانواده‌ای که خیلی نگران بودن زمانی که مجدد به ما مراجعه کردن، یک جعبه شیرینی گنده‌ای آوردن پیش ما و بابت تشکر، و البته من خیلی استقبالی از اون شیرینی‌هاشون نکردم و یه مقداری هم در واقع توصیه کردم بهشون که این شیرینی‌ها هم جزو ممنوعات هست. حالا چه رژیم غذایی داشته باشم؟ عزیزان، در این 1 ماه 40 روزی که میخواین چربی خونتون رو کنترل بفرمایید، این دستورات رو اجرا بفرمایید که این dastsurat نه تنها چربی شما رو میاره پایین، بلکه کبد چرب شما رو هم درمان خواهد کرد و حداقل 1 گرید کبد چربتون رو پایین خواهد آورد. اینها بارها و بارها تست شده و مطالبی که خدمت شما میگیم مطالب اینترنتی کپی و اینها نیست، مطالبی که حاصل تجربیات بنده و تیم ما هست و شما با خیال راحت اجرا بفرمایید. رژیم غذایی چیه؟ شما در این مدت اکثر غذاهاتون غذاهای گیاهی باشه، یعنی فرآورده‌های حیوانی رو در این 1 ماه به حداقل برسونید. از سوپ‌ها، آش‌ها، سبزیجات، کدو، مواد غذایی گیاهی استفاده بفرمایید. اونم آبپز با روغن کم، با روغن زیتون یا روغن‌های سالم ولی به میزان کم. و توصیه میکنم در این 1 ماه اگر میخواین پاکسازی بشه بدنتون و اگر میخواین یک در واقع ریفرشی بشه تنتون، ویدیوی ممنوعات ما رو هم ببینید، در این 1 ماه رعایت بفرمایید تا بدنتون یک ریکاوری و جوانسازی درش شکل بگیره. چند تا پاک کننده چربی رو میخوام بهتون بگم، خیلی جالبه. این چربی ها رو میشکنه، کلسترول رو میشکنه، رسوبات رگ ها رو تمیز میکنه. دیدید وقتی که در آشپزخونه سیفون ظرفشورتون میگیره بعد از یه مدتی، شما میاد چیکار میکنید؟ اسید میریزید داخلش و اسید هست که این جرم و این رسوباتی که داخل این لوله هست رو همه رو پاک میکنه میبره. این اسید و این جرمبر چیزی نیست جز سرکه سیب طبیعی. سرکه سیب، نه این چیزایی که در بازار هست در سوپر، نه، سرکه سیبی که حاصل میوه سیب هست به میزان چربی خونی که دارید. اگر چربی خونتون خیلی بالا بود 5 قاشق، یعنی اگر 400 به بالا بود کلسترول و تریگلیسیرید، یا کبد چربتون اگر گرید 2 به بالا بود روزی 5 قاشق. اگر کمتر بود به همون میزان کمتر، روزی 1 تا 3 قاشق هم میتونید استفاده بفرمایید به همراه آب که معده رو اذیت نکنه و این رو صبح ظهر شب استفاده بفرمایید. طول مدت درمان عزیزان در افراد مختلف متفاوت هست. شما خودتون میتونید تشخیص بدید که چقدر این رو استفاده بکنید از نشانه هایی که قبلا داشتید که اول ویدیو گفتم. تجربه ما میگه
بین 2 هفته تا 1 ماه بر اساس میزان چربی خون. عزیزانی که میگن سرکه سیب نیست یا در دسترس ما نیست یا مثلا میفرمایید که این سرکه ممکنه سخت باشه تهیه‌اش، من چند تا دستورالعمل ساده دیگه هم به شما میگم، همه اینا تجربه شده است عزیزان. اگر زرشک پیدا کردید، آب زرشک رو میتونید استفاده کنید، یا آب انار فوق‌العاده عالی هست. یکی از اون موادی هستش که در تمام نقاط دنیا وجود داره و شما میتونید استفاده کنید. روزی 2 لیوان آب انار طبیعی استفاده بفرمایید. آب غوره هم کمک میکنه به کاهش چربی خون و تمیز کردن عروق. رب انار هم کمک میکنه به این جریان. چند تا نسخه هم بهتون میخوام بگم که با میوه‌جات تهیه میشه، با میوه های در دسترس و ساده. اینو بدونید که سیب اینجا بسیار کمک کننده هست. سیب و پرتقال، سیب و گریپ فروت، سیب و آناناس، سیب و لیمو ترش، گریپ فروت، سیب و آناناس. اینا رو میتونید بریزید داخل مخلوط کن، دوتا یا ترکیبشون، و 2-3 لیوان هم آب بریزید و یه چند تا تیکه هم یخ بندازید که خنک بشه و در طی روز 3 لیوان از اینها مصرف بفرمایید. و عزیزانی که سوالاتی دارن در حوزه درمان، دیسکریپشن میتونید شماره واتساپی هست اونجا پیام بدید و تیم پشتیبان ما پاسخگوی شما هستن. بنده در عمان در خدمت عزیزان هستم، با اون شماره میتونید هماهنگ بفرمایید برای ویزیت. برای بیماری هایی که دیگه خسته شدید میتونید پیام بدید و تشریف بیارید حضوراً اونجا هماهنگ بفرمایید. ما در خدمت شما هستیم. بیماری های بسیار زیادی رو در واقع درمان کردیم به لطف خدا و شما عزیزان میتونید تشریف بیارید عمان و حتی از تور سلامت ما هم استفاده بکنید که با همون شماره که تماس میگیرید برای اومدن اونجا همه کارا رو میتونن برای شما برنامه‌ریزی کنن، واسه رزرو هتل، غذایی که اونجا مصرف میکنید، 1 هفته که اونجا هستید میتونید هم تفریح بکنید و هم از خدمات ما استفاده کنید. عزیزان کامنت که میدید ما خیلی خوشحال میشیم، اینکه شما شهر خودتون هم بگید، لطف میکنید ما رو شارژ میکنید برای خدمات بهتر خدمت شما عزیزان. نام شهراتون رو بگین، خصوصا کسانی که عمل کردن و این دستورات رو اجرا کردن، نتیجه گرفتن. قلب ما شاد میشه. شاد و سالم و پیروز باشید. خدا نگهدار.